به نام خالق هستی 48 قانون قدرت. قانون 40. از چیزهای رایگان دوری کنید. داوری آنچه به صورت رایگان ارائه می شود خطرناک است. معمولاً شامل ترفند یا تعهدی پنهان است. آنچه ارزشمند است ارزش پرداخت کردن بها را دارد. با پرداخت به روش خود از قدردانی، گناه و فریب دوری می کنید. همچنین اغلب عاقلانه است که تمام هزینه را بپردازید. هیچ نقطه ضعفی با برتری وجود ندارد. با پول خود تجمل کنید و آن را در گردش نگه دارید، زیرا سخاوت نشانه و آهنربای قدرت است. پول و قدرت. در عرصه قدرت هر چیزی را باید با هزینه اش قضاوت کرد و هر چیزی بهایی دارد. آنچه به صورت رایگان یا با نرخ‌های مغروم به صرف ارائه می شود اغلب با برچسب روانی همراه است. احساس پیچیده تعهد، مصالحه با کیفیت، ناامنی که این سازش‌ها به همراه دارند. قدرت‌ها زود یاد می‌گیرند که از ارزشمندترین منابع خود محافظت کنند. استقلال و فضای مانور. آنها با پرداخت تمام هزینه خود را از گرفتاری‌ها و نگرانی‌های خطرناک دور نگه می‌دارند. باز و منعطف بودن با پول ارزش سخاوت استراتژیک را می‌آموزد. نوعی تغییر در ترفند قدیمی. هنگامی که می‌خواهید بگیرید، با دادن هدیه‌ای مناسب گیرنده را تحت تعهد قرار می‌دهید. سخاوت مردم را نرم می‌کند و آنها را فریب می‌دهد. با به دست آوردن شهرت، آزادگی، تحسین مردم را به خود جلب و در عین حال آنها را از بازی‌های قدرت خود منحرف می‌کنید. با گسترش استراتژیک ثروت خود سایر درباریان را مجذوب خود می‌کنید و می‌برید و متعهدان ارزشمندی می‌سازید. به اربابان قدرت نگاه کنید. سزارها، ملکه الیزابت، میکلانژ، مدیچی‌ها، یک خسیس میان آنها نیست. حتی کلاهبرداران بزرگ برای کلاهبرداری آزادانه خرج می‌کنند. ریسمان‌های کیف‌های تنگ جذاب نیستند. وقتی کازانووا درگیر اغوا می‌شود، نه تنها خودش کیف پولش را نیز کاملاً می‌بخشد. قدرتمندان میفهمند که پول از نظر روانی شارژ می کند و همچنین ظرف ادب و معاشرت است. آنها جنبه انسانی پول را تبدیل به سلاحی در اسلحه خانه خود می کنند. برای هر کسی که می توانند با پول بازی کند، هزاران نفر دیگر از استفاده خلاقانه و استراتژیک از پول در یک امتناع خود ویرانگر غرق شده اند. این تیپ ها قطب مخالف قدرتمندان را نشان می دهند و شما باید یاد بگیرید که آنها را بشناسید یا از طبیعت سمی آنها اجتناب یا انعطاف ناپذیری آنها را تبدیل به نفع خود کنید. ماهی حریص. ماهی‌های حریص طرف انسان را با پول می‌گیرند. سرد و بی‌رحم. آنها فقط ترازنامه بیجان را می‌بینند. با نگاه کردن به دیگران صرفاً به عنوان پیاده یا مانع در راه دستیابی به ثروت احساسات مردم را زیر پا می‌گذارند و متحدان ارزشمند را از خود دور می‌کنند. هیچ کس نمی‌خواهد با ماهی‌های حریص کار کند و در طول سالها آنها در انزوا قرار می‌گیرند که اغلب ناتوانی آنها را ثابت می‌کند. ماهی‌های حریص کلاهبردار هستند. آنها با طعمه پول آسان فریب خورده قلاب نیرنگ را می‌بلعند. آنها را به راحتی می‌توان فریب داد، زیرا زمان زیادی را صرف پرداختن به اعداد و ارقام می‌کنند، نه با مردم که از نظر روانشناسی از جمله روانشناسی خود نابینا می‌شوند یا قبل از اینکه از شما سوء استفاده کنند
از آنها دوری یا با حرص و طمع آنها به نفع خود بازی کنید. شیطان معامله: افراد قدرتمند همه چیز را بر اساس هزینه آن قضاوت می کنند، نه فقط از نظر پول، از نظر زمان، عزت و آرامش خاطر. این دقیقاً همان چیزی است که شیاطین معامله نمی توانند انجام دهند. آنها با هدر دادن وقت ارزشمند خود برای خرید و فروش نگرانی بی پایان درباره چیزی دارند که می توانستند در جای دیگری با اندکی کمتر به دست آورند. علاوه بر آن کالای مقرون به صرفه‌ای که آنها می خرند اغلب کثیف است. شاید نیاز به تعمیرات پرهزینه داشته باشد یا باید 2 برابر سریعتر از یک کالای با کیفیت تعویض شوند. هزینه های این پیگیری ها نه همیشه به پول، اگرچه قیمت یک معامله اغلب فریبنده است، بلکه در زمان و آرامش ذهن افراد عادی را از انجام آنها منصرف می کند. اما برای شیطان معامله به خودی خود یک هدف است. ممکن است به نظر برسد که این گونه ها فقط به خودشان آسیب می رسانند، اما نگرش هایشان مصری است. اگر اینکه در برابر آنها مقاومت کنید شما را دچار این احساس ناامنی می کند که باید برای یافتن قیمت ارزانتر بیشتر تلاش می کردید. با آنها بحث و سعی نکنید. آنها را تغییر دهید. فقط از نظر ذهنی هزینه پیگیری غیر منطقی یک معامله را در زمان و آرامش درونی اگر نه در هزینه مالی پنهان جمع کنید. سادیست های مالی به عنوان راهی برای اثبات قدرت خود بازی های قدرت باطل را با پول انجام می دهند. برای مثال ممکن است شما را مجبور کنند منتظر پولی باشید که به شما بدهکار هستند و به شما قول بدهند که چک در راه است، یا اگر شما را استخدام کنند تا برای آنها کار کنید. در همه جنبه های کار دخالت و چانه زنی می کنند و به شما زخم می زنند. به نظر می رسد سادیست ها فکر می کنند که پرداخت ها برای چیزی حق شکنجه و سوء استفاده از فروشنده را به آنها می دهند. آنها هیچ حسی از عنصر درباری در پول ندارند. اگر به اندازه کافی بدشانس هستید که با این نوع درگیر شوید، پذیرش ضرر مالی ممکن است در دراز مدت بهتر از گرفتار شدن در بازی‌های قدرت ویرانگر آنها باشد. سخاوت بی‌رویه: سخاوت در قدرت کارکرد مشخصی دارد. مردم را جذب می‌نماید، آنها را نرم می‌کند و از آنها متحد می‌سازد. اما باید از آن به صورت استراتژیک استفاده کرد و هدف مشخصی در ذهن داشت. از سوی دیگر بخشندگان بی‌تفاوت سخاوتمند هستند، زیرا می‌خواهند مورد محبت و تحسین همه قرار گیرند و سخاوتشان آنقدر بی‌میزان و نیازمند میباشد که ممکن است اثر مطلوب را نداشته باشد. اگر به یک نفر میدهند، چرا گیرنده باید احساس خاص کند؟ همانطور که ممکن است به نظر جذاب به نظر برسد که یک فرد بی‌تفاوت را نشان شما می کند. در هر گونه درگیری با این نوع اغلب احساس می کنید تحت فشار نیازهای احساسی سیری ناپذیر آنها هستید. سرپیچی از قانون 1: پس از اینکه فرانسیسکو پیزارو پرو را فتح کرد در سال 1532 طلا از امپراتوری اینکاها به اسپانیا سرازیر شد و اسپانیایی ها از همه طبقات شروع به رویای ثروت فوری در دنیای جدید کردند. به زودی داستان یک رئیس هندی در شرق پرو منتشر شد که هر سال یک بار خود را در غبار طلا می‌پوشاند و در دریاچه شیرجه می‌زد. به زودی تبلیغات شفاهی الوادو مرد طلایی را تبدیل به امپراتوری به نام الوادو کرد. ثروتمندتر از اینکاها جایی که خیابانها سنگفرش و ساختمانها با طلا منبت‌کاری شده بودند.
این شرح و بست داستان غیر قابل قبول به نظر نمی رسید، زیرا مطمئناً رئیسی که می توانست از عهده هدر دادن گرد و غبار طلا در دریاچه برآید باید بر یک امپراتوری طلایی حکومت کند. به زودی اسپانیایی ها در سراسر شمال آمریکای جنوبی به جستجوی الوادو پرداختند. در فوریه 1541 بزرگترین سفر به رهبری گوانزالو برادر پیزارو انجام شد و کیتو را در اکوادور ترک کرد. 340 اسپانیایی که در زره‌ها و ابریشم‌های رنگارنگ خود درخشان بودند، به همراه 4000 هندی برای حمل تدارکات و خدمت به عنوان پیشاهنگ، 4000 خوک، 10 لاما و نزدیک به 1000 سگ به سمت شرق حرکت کردند. اما سفر خیلی زود با باران سیل‌آسا برخورد نمود که وسایل آن را پوشیده و غذایش را خراب کرد. در همین حال هنگامی که گونزالو پیزارو از سرخپوستانی که در طول راهها با آنها ملاقات می کردند سوال می کرد. کسانی که به نظر می رسیدند اطلاعاتی را پنهان می کردند یا حتی درباره پادشاهی افسانه‌ای نشنیده بودند. او سگها را شکنجه می کرد و به آنها غذا می داد. خبر قتل اسپانیایی ها به سرعت میان سرخپوستان پخش شد و آنها متوجه شدند که تنها راه برای جلوگیری از خشم گونزالو این است که داستانهایی درباره الوادو بسازند و او را تا آنجا که ممکن است به دورتر بفرستند. از آنجایی که گونزالو و مردانش از راههایی که سرخپوستان به آنها میدادند پیروی میکردند، آنها فقط به جنگل‌های عمیق‌تر هدایت شدند. روحیه کاوشگران از بین رفت. یونیفرم آنها مدتها بود که تکه تکه شده بود. زره آنها زنگ زد و آن را دور انداختند. کفش‌هایشان پاره شد و مجبور شدند پا برهنه راه بروند. بردگان هندی که با آنها به راه افتاده مرده یا آنها را ترک کرده بودند. آنها نه تنها خوک، سگ‌های شکار و لاما را خورده بودند و با ریشه و میوه زندگی می‌کردند. پیزارو که متوجه شد نمی‌تواند این راه را ادامه دهد، تصمیم گرفت سفر رودخانه را به خطر بیندازد و یک بارج از چوب پوسیده ساخته شد. اما سفر به پایین رودخانه خائنانه ناپو آسانتر نبود. گونزالو با ایجاد کمپ در لبه رودخانه پیشاهنگانی را برای یافتن سکونتگاه‌های هندی با غذا روی بارج فرستاد. او منتظر ماند تا پیشاهنگان برگردند، اما متوجه شد که آنها تصمیم گرفتند سفر را ترک کنند و خودشان به پایین رودخانه ادامه دهند. باران بی پایان ادامه داشت. مردان گونزالو ادوالدو را فراموش کردند. آنها فقط می‌خواستند به کیتو برگردند. سرانجام در آگوست 1542 کمی بیش از 100 نفر از این سفر که در ابتدا هزاران نفر بودند توانستند راه خود را پیدا کنند. برای ساکنان کیتو به نظر می رسید که از خود جهنم بیرون آمده. در پوست و پارگی پیچیده شدند، بدنشان پوشیده از زخم است و چنان لاغر شدند که قابل تشخیص نیستند. بیش از 1.5 سال آنها در دایره عظیم 2000 مایل پیاده راه پیمایی کرده بودند. مبالغ هنگفتی که در این سفر سرمایه گذاری شده بود چیزی به همراه نداشت، هیچ نشانی از الوادو و طلا. تفسیر: حتی پس از فاجعه گونزالو پیزارو، اسپانیایی ها برای جستجوی الوادو پشت سر هم سفر می کردند. مانند پیزارو فاتحان دهکده ها را می سوزاندند و غارت می کردند. سرخپوستان را شکنجه می کردند. سختی های غیر قابل تصوری را تحمل می نمودند و به طلا نزدیک نمی شدند.
پولی که آنها برای چنین سفرهایی خرج کردند قابل محاسبه نیست. با این حال با وجود بیهودگی جستجو، فریب فانتزی دوام آورد. جستجوی الوادو نه تنها جان میلیون ها نفر را گرفت، هم هندی هم اسپانیایی به نابودی امپراتوری اسپانیا کمک کرد. طلا تبدیل به وسواس اسپانیا شد، طلایی که راه بازگشت به اسپانیا را پیدا کرد و بسیاری از آنها به جای کشاورزی یا هر تلاش مولد دیگری در سفرهای بیشتری یا خرید وسایل تجملاتی دوباره سرمایه گذاری شد. کل شهرهای اسپانیا خالی از سکنه شدند، زیرا مردان آنها برای شکار طلا رها گردیدند. مزارع ویران شدند و ارتش هیچ سربازگیری برای جنگ‌های اروپایی خود نداشت. در پایان قرن 17 بیش از نیمی از جمعیت کل کشور از بین رفته بود. شهر مادرید از 400,000 نفر به 150,000 نفر رسیده بود. با کاهش بازدهی تلاش‌های خود طی سالیان متمادی، اسپانیا در نزولی قرار گرفت که هرگز از آن بهبود نیافت. قدرت مستلزم نظم و انضباط شخصی است. چشمانداز از ثروت، به ویژه ثروت آسان و ناگهان، با احساسات ویران می شود. چیزهای رایگان، پولی که در دامان شما می افتد، همین نزدیکی است. در این توهم غفلت، حریصان از هر چیزی که واقعاً قدرت به آن بستگی دارد، خودکنترلی، حسن نیت دیگران و غیره. درک کنید که با یک استثناء مرگ، هیچ تغییر پایداری در ثروت به سرعت اتفاق نمی افتد. ثروت ناگهانی به ندرت دوام می آورد، زیرا بر هیچ چیز محکمی استوار نیست. هرگز اجازه ندهید هوس پول شما را از قلعه محافظ و پایدار قدرت واقعی بیرون بکشد. قدرت را هدف خود قرار دهید تا پول به شما راه پیدا کند. الوادو را برای افراد مکنده و احمق رها کنید. سرپیچی از قانون 2. در اوایل قرن 18 هیچ کس در جامعه انگلیسی بالاتر از دوک و دوشس مارلبو قرار نداشت. دوک که مبارزات موفقی را علیه فرانسوی ها رهبری می کرد، ژنرال برتر و استراتژیست اروپا به حساب می آمد و همسرش دوشس پس از مانورهای بسیار خود را به عنوان محبوب ملکه آنکه در سال 1702 فرمانروای انگلستان شد تثبیت کرد. در سال 1704 پیروزی دوک در نبرد بلهان او را تبدیل به فرد محبوب انگلستان کرد و او احترام گذاشت. ملکه برای او قطع زمین بزرگی در شهر وودستاک ساخت و یک قصر بزرگ در آنجا اهدا کرد. دوک که خانه‌ای برنامه ریزی شده خود را کاخ بلهان مینامد، جان وامبورگ جوان را به عنوان معمار خود انتخاب کرد. مرد رنسانس که نمایشنامه می نوشت و همچنین ساختمانها را طراحی می کرد، به این ترتیب ساخت و ساز در تابستان 1705 با هیاهوی بسیار و امیدهای بزرگ آغاز شد. والنبرگ دارای حس معماری دراماتیست بود. کاخ او قرار بود یادبودی برای درخشش و قدرت مارلبو شامل دریاچه مصنوعی، پل‌های عظیم، باغ‌های استادانه و دیگر آثار خارق‌العاده باشد. با این حال از روز اول دوشس نمیتوانست راضی باشد. او فکر میکرد که والنبرگ در حال هدر دادن پول برای درختان دیگری است. او میخواست کاخ هرچه زودتر تمام شود. دوشس والنبرگ و کارگرانش را با تمام جزئیات شکنجه کرد. او درگیر مسائل کوچک بود. اگرچه دولت برای بلهان هزینه می کرد، او هر پنی را می شمرد. سرانجام ناله های او درباره برهام و چیزهای دیگر شکاف جبران ناپذیری بین او و ملکه آن ایجاد کرد که در سال 1711 او را از دربار اخراج کرد و به او دستور داد که آپارتمان‌هایش را در کاخ
سلطنتی تخلیه کند. وقتی دوشس رفت، به دلیل از دست دادن موقعیت و حقوق سلطنتیش عصبانی بود. آپارتمان را به طور کامل خالی کرد، حتی دستگیره‌های برنجی را هم برد. در طول 10 سال آینده کار روی آن متوقف و مجدد شروع شد، زیرا تأمین بودجه از دولت دشوارتر شد. دوشس فکر می‌کرد که وارنبرگ می‌خواهد او را خراب کند. او درباره هر محموله از سنگ و بش‌های آهک سخن گفت. هر یاردی از نرده‌های آهنی یا پله‌های چوبی را شمرد و به کارگران، پیمانکاران و نقشه‌برداران بی هدف پرتاب کرد. مارلبو پیر و خسته در آخرین سالهای زندگیش چیزی به جز اقامت در قصر نمیخواست، اما پروژه در باتلاقی از دعوی قضایی گرفتار شد. کارگران از دوشس برای دریافت دستمزد شکایت کردند. دوشس نیز از معمار شکایت کرد. میان این کشمکش‌های پایان ناپذیر دوک درگذشت. او هرگز یک شب را در بلهام محبوبش نگذرانده بود. پس از مرگ مارلبو مشخص شد که او دارایی وسیعی به ارزش بیش از 2 میلیون پوند دارد که برای تکمیل کاخ کافی بود، اما دوشس تسلیم نشد. او دستمزد وارنبرگ و همچنین کارگران را عقب انداخت و سرانجام معمار را اخراج کرد. مردی که جای او را گرفت، بلهام را در چند سال به پایان رساند و از طرحهای وارنبرگ پیروی کرد. وارنبرگ در سال 1726 درگذشت، در حالی که توسط دوشس در قصر قفل شد و نتوانست پا در بزرگترین آفرینش خود بگذارد. بلهام با پیشبینی جنبش رمانتیک روند کاملا جدیدی را در معماری آغاز کرده بود، اما به خالق آن یک کابوس 20 ساله داده بود. تفسیر: برای دوسش، مارلبورو پول راهی برای انجام بازی‌های قدرت سادیستی بود. او از دست دادن پول را از دست دادن نمادین قدرت می‌دانست. با حضور وارنبرگ، انحرافات دوشس عمیق‌تر شدند. دوشس هنرمند بزرگی بود و به قدرت او در خلق کردن برای رسیدن به شهرتی خارج از دسترس حسادت می‌کرد. او ممکن است هدایای او را نداشته باشد، اما پول داشت تا او را به خاطر کوچکترین جزئیات شکنجه و بدرفتاری کند و زندگی او را خراب کند. اما این نوع سادیسم بهای هولناکی دارد. ساخت و ساز که باید 10 سال طول می کشید 20 سال طول کشید. بسیاری از رابطه ها را مسموم کرد. دوشس را از دربار دور نمود. دوک را عمیقاً آزار داد که می‌خواست فقط در بلهام زندگی مسالمت آمیز داشته باشد. پرونده های قضایی بی پایانی ایجاد کرد و سالها از زندگی وارنبرگ گرفت. در نهایت آیندگان نیز حرف آخر را زدند. وارنبرگ به عنوان یک نابغه شناخته می شود، در حالی که دوشس برای همیشه به خاطر ارزانی کاملش در یادها میماند. قدرتمندان باید دارای عظمت روح باشند. آنها هرگز نمیتوانند هیچ چیز کوچکی را آشکار کنند و پول نمایان ترین عرصه‌ای است که در آن ابهت یا کوچکی نشان داده می شود. پس بهتر است آزادانه خرج و شهرتی برای سخاوت ایجاد کنید که در نهایت سود زیادی به همراه خواهد داشت. هرگز اجازه ندهید جزئیات مالی شما را نسبت به تصورات مردم از شما نادیده بگیرند. رنجش آنها در دراز مدت برای شما هزینه خواهد داشت و اگر می‌خواهید در کار افراد خلاق تحت استخدام خود دخالت کنید، حداقل حقوق خوبی به آنها بدهید. پول شما تسلیم آنها را بهتر از نمایش قدرت شما خواهد خرید. رعایت قانون. رعایت 1. پترو آرتینیو، پسر یک کفاش حقیر، خود را به عنوان نویسنده طنزهای گزنده به شهرت رساند، اما مانند هر هنرمند رنسانس او نیاز داشت تا حامی پیدا کند
که به او زندگی راحت بدهد و در عین حال در کارش دخالت نکند. آرتینیو در سال 1528 تصمیم گرفت استراتژی جدیدی را در بازی حمایتی انجام دهد. پس از ترک روم خود را در ونیز مستقر کرد، جایی که کمتر کسی نام او را شنیده بود. او مقدار زیادی پول داشت که توانسته بود پسنداز کند، اما چیز کمی داشت. با این حال اندکی پس از نقل مکان به خانه جدید درهای آن را به روی ثروتمندان و فقرا باز کرد و آنها را با ضیافت و سرگرمی پذیرفت. او با تک تک گندودی ها دوست شد و به آنها انعام داد. در خیابان ها او پولهایش را آزادانه پخش می کرد و آن را به گداها، یتیم ها و زنان شوینده می داد. میان مردم عادی شهر این خبر به سرعت پخش شد که آرتینیو بیش از یک نویسنده بزرگ مردی قدرتمند است، نوعی ارباب. هنرمندان و مردان اثرگذار به زودی به خانه آرتینیو رفت آمد کردند. در عرض چند سال او خود را مشهور کرد. هیچ مقام بلند پایه‌ای که می آید فکر نمی کند ونیز را بدون تماس با او ترک کند. سخاوت او بیشتر پسندازش را برایش به همراه داشت، اما برای او نفوذ و نام نیکو به ارمغان آورد. سنگ بنای قدرت. از آنجایی که در ایتالیای رنسانس و جاهای دیگر توانایی خرج کردن آزادانه از امتیاز ثروتمندان بود، اشراف فکر می کردند که آرتینیو باید مردی با نفوذ باشد، زیرا او مانند یک پول خرج می کرد و از آنجایی که تأثیر یک مرد اثرگذار ارزش خریدن دارد. آرتینیو دریافت کننده انواع هدایا و پول شد. دوک‌ها و دوشس‌ها، بازرگانان ثروتمند، پاپ‌ها، شاهزادگان برای جلب لطف او با هم رقابت می‌کردند و انواع هدایا را به او می‌پاشیدند. عادات خرج کردن آرتینیو استراتژیک بود و این استراتژی مانند یک جذابیت عمل کرد، اما برای پول واقعی و آسایش او به جیب‌های بی انتها یک حامی بزرگ نیاز داشت. او پس از بررسی احتمالات سرانجام به مارکیز بسیار ثروتمند مانتوا توجه کرد و شعری حماسی نوشت که آن را به مارکی تقدیم کرد. این رویه رایج نویسندگانی بود که به دنبال حمایت بودند، در ازای وقف دستمزد کوچکی دریافت می‌کردند، به اندازه‌ای که برای نوشتن شعر دیگری کافی بود، به طوری که زندگی خود را در نوعی نوکری دائمی سپری می‌کردند. با این حال آرتینیو قدرت می‌خواست، نه دستمزد ناچیز. او ممکن بود شعری را به مارکیز تقدیم کند، اما آن را به عنوان هدیه به او تقدیم می‌کرد، نه به این معنی که او به دنبال دستمزد است، بلکه او و مارکیز برابر هستند. هدیه دادن آرتینیو به همین جا ختم نشد. او به عنوان دوست صمیمی دو تن از بزرگترین هنرمندان ونیز، مجسمه ساز یاکوپو سانسیونو و نقاش تیتانیان، این مردان را متقاعد کرد تا در طرح هدیه دادن او شرکت کنند. آرتینیو قبل از اینکه روی مارکیز کار کند، ذائقه او را از درون و بیرون می‌دانست. او می‌توانست سانسینیو و تیتانیان را راهنمایی کند که چه موضوعی برای مارکیز بیشتر خوشایند است. هنگامی که او یک مجسمه سانسینیو و نقاشی تیتانیان را به عنوان هدیه از هر سه آنها برای مارکیز فرستاد، مرد با خوشحالی کنار خودش بود. در طول چند ماه بعد آرتینیو هدایای دیگری فرستاد، شمشیر، زین و چیزهایی که او می‌دانست مارکینی برایش ارزش قائل بود. به زودی او، تیتانیان و سانسینیو در ازای آن شروع به دریافت هدایایی از مارکینی کردند و استراتژی فراتر رفت. وقتی داماد یکی از دوستان آرتینیو خود را در زندان مانتوا یافت، آرتینیو توانست مارکی را برای آزادی او ترتیب دهد. دوست آرتینیو یک تاجر ثروتمند، مردی بود که نفوذ زیادی در ونیز داشت.
آرتینیو با استفاده از حسن نیتی که با مارکینی ایجاد کرده اکنون بدهی این مرد را نیز داده بود و او نیز به نوبه خود در صورت امکان به آرتینیو کمک می‌کرد. دایره نفوذ گسترده تر می شد. آرتینیو بارها و بارها توانست از قدرت سیاسی بی‌نظیر مارکینی که در بسیاری از عاشقانه های درباری نیز به او کمک کرد سود ببرد. با این حال سرانجام روابط تیره شدند، زیرا آرتینیو احساس کرد که مارکینی باید سخاوت او را بهتر جبران می کرد، اما او خود را به گدایی یا ناله نمی اندازد. از آنجایی که مبادله هدایایی بین مارکینی ها کنار گرفت و به دنبال طعمه های ثروتمند دیگر رفت، ابتدا به پادشاه فرانسه فرانسیس، سپس مدیسی ها، دوک اوربینو، امپراتور چارلز پنجم و غیره روی آورد. در پایان دلنشین حامیان زیاد به این معنی بود که او مجبور نبود به هیچ یک از آنها تعظیم کند و قدرت او با قدرت اربابی بزرگ قابل مقایسه بود. تفسیر: آرتینیو دو ویژگی اساسی پول را درک کرد. اول، اینکه برای آوردن قدرت باید در گردش باشد. چیزی که پول باید بخرد اشیای بیجان نیست، بلکه قدرت بر مردم است. آرتینیو با نگه داشتن پول در گردش دائمی دایره نفوذی رو به رشدی را خریداری کرد که در نهایت بیش از هزینه های او را جبران کرد. دوم، آرتینیو ویژگی کلیدی هدیه را درک کرد. هدیه دادن به معنای این است که شما و گیرنده حداقل با هم برابر هستید یا اینکه شما برتر از گیرنده هستید. همچنین هدیه مستلزم بدهی یا تعهد است. به عنوان مثال، وقتی دوستان چیزی را به صورت رایگان به شما پیشنهاد می‌کنند، مطمئن باشید که در ازای آن چیزی را انتظار دارند و برای به دست آوردن آن باعث می شوند شما احساس بدهکاری کنید. مکانیزم ممکن است کاملا آگاهانه از طرف آنها باشد یا نباشد، اما این روش کار می کند. آرتینیو از چنین محدودیت‌هایی برای آزادی خود اجتناب کرد. او به جای اینکه مثل آدم‌های فرومایه‌ای رفتار کند که از قدرتمندان انتظار دارد، راهش را در زندگی دگرگون کند. تمام پویایی را به اطراف تغییر داد. او به جای اینکه مدیون قدرتمندان باشد، قدرتمندان را مدیون خود کرد. این نقطه هدیه دادن او بود، نردبانی که او را به بالاترین سطح اجتماعی رساند. در پایان عمر او تبدیل به مشهورترین نویسنده اروپا شد. درک کنید، پول ممکن است روابط قدرت را تعیین کند، اما این روابط نباید به مقدار پولی که دارید بستگی داشته باشد. آن به نحوه استفاده شما بستگی دارد. افراد قدرتمند آزادانه پول می‌دهند و به جای چیزها نفوذ می‌خرند. اگر موقعیت پست را بپذیرید، از آنجایی که هنوز ثروتی ندارید، ممکن است برای همیشه خود را در آن پیدا کنید. ترفندی را که آرتینیو درباره اشراف ایتالیا انجام داد بازی کنید. خودتان را برابر تصور کنید، ارباب بازی کنید، آزادانه ببخشید، درهای خود را باز کنید، پول خود را به گردش درآورید و نمای قدرتمند را از طریق کیمیاگری ایجاد نمایید که پول را تبدیل به نفوذ می کند. اما اگر از نظر اجتماعی بیگانه بماند، نه موقعیتش دوام می آورد و نه ثروتش. پس به جامعه آن زمان نگاه کرد و پرسید که چه چیزی دل آنها را به دست می آورد. خیریه. فرانسوی ها نمی توانستند اهمیتی بدهند. نفوذ سیاسی. او قبلا این را داشت و اگر چیزی بود مردم را بیشتر به او مشکوک می کرد. او به این نتیجه رسید که یک نقطه ضعف کسالت بود. در دوره احیای سلطنت طبقات بالای فرانسه خسته شده بودند.
بنابراین روچیلد شروع به خرج کردن مبالغ حیرت انگیزی برای سرگرمی آنها کرد. او بهترین معماران فرانسه را برای طراحی باغ و سالن رقص خود استخدام نمود. او ماری آنتوان، مشهورترین سرآشپز فرانسوی را برای تدارک مجللترین مهمانی هایی که پاریس تا به حال شاهد آن بوده است استخدام کرد. هیچ فرانسوی نمی توانست مقاومت کند، حتی اگر میهمانی ها توسط یک یهودی آلمانی برگزار شوند. مجالس هفتگی روچیلد شروع به جذب تعداد بیشتر و بیشتر کردند. طی چند سال بعد او تنها چیزی را که قدرت یک خارجی را تضمین می‌کرد به دست آورد: پذیرش اجتماعی. تفسیر: سخاوت استراتژیک همیشگی سلاحی عالی در ایجاد پایگاه پشتیبانی است، به ویژه برای افراد خارجی. اما بارون دو روچیلد هنوز باهوشتر بود. او میدانست که این پول اوست که مانعی بین او و فرانسوی ها ایجاد کرده و او را زشت و غیر قابل اعتماد جلوه داده است. بهترین راه برای غلبه بر این امر به معنای واقعی کلمه هدر دادن مبالغ هنگفت بود، ژستی برای نشان دادن اینکه او به فرهنگ و جامعه فرانسه بیش از پول ارزش قائل است. کاری که روچیلد انجام داد شبیه اعیاد معروف در شمال غربی آمریکا بود. یک قبیله سرخپوست با از بین بردن دوره ثروت خود در عیاشی عظیم از جشنواره‌ها و آتش سوزی‌ها نماد قدرت خود بر سایر قبایل بود. اساس قدرتش پول نبود، بلکه تواناییش در خرج کردن بود و اعتمادش به برتری که تمام آن چیزی را که قلیان نابود کرده بود به او بازگرداند. در پایان میهمانی‌های بارون نشان دهنده تمایل او برای ادغام نه تنها در دنیای تجارت فرانسه در جامعه آن بود. او امیدوار بود که با هدر دادن پول در ظروف خود نشان دهید که قدرتش فراتر از پول است و به قلمروی گرانبهاتر فرهنگ می رود. روچیلد ممکن است با خرج کردن پول مقبولیت اجتماعی را به دست آورد، اما پایه حمایتی که او به دست آورد پایه‌ای بود که پول به تنهایی نمی توانست آن را بخرد. برای تضمین ثروت خود مجبور شد آن را هدر دهد. این به طور خلاصه سخاوت استراتژیک است، توانایی انعطاف پذیری با ثروت خود، به کار انداختن آن نه برای خرید اشیا بلکه برای به دست آوردن قلب مردم. رعایت 3. مدیچی ها دوره رنسانس فلورانس قدرت عظیم خود را روی ثروتی که در بانکداری به دست آورده ایجاد کرده بودند، اما در فلورانس جمهوری چند صد ساله با این ایده که با پول قدرت می‌خرند مخالف تمام ارزش‌های دموکراتیک غرورآفرین شهر بود. کوزیمو دی مدیچی اولین فردی از خانواده که شهرت زیادی به دست آورد در کمرنگ نگه داشتن این موضوع تلاش کرد. او هرگز ثروت خود را به رخ نمی کشید، اما زمانی که نوه‌اش لورنس به بلوغ رسید در دهه 1470 ثروت خانواده بسیار زیاد و نفوذ آنها بیش از حد محسوس بود که دیگر نمی توانست پنهان شود. لورنس با توسعه استراتژی حواس پرتی که از آن زمان تا کنون در خدمت افراد ثروتمند بوده است، مشکل را به روش خود حل کرد. او برجسته ترین حامی هنرهایی شد که تاریخ تا کنون شناخته بود. او نه تنها هزینه‌های گزافی را صرف نقاشی کرد، بهترین مدارس کارآموزی ایتالیا را برای هنرمندان جوان ایجاد نمود. در یکی از این مدارس بود که میکلانژ جوان برای اولین بار توجه لورنس را به خود جلب و از این هنرمند دعوت کرد که بیاید و در خانه اش زندگی کند. او همین کار را با لئوناردو داوینچی انجام داد. زمانی که میکلانژ و لئوناردو زیر بال او بودند، سخاوت او را با تبدیل شدن به هنرمندانی وفادار در استبل او جبران کردند.
هر زمان که لورنس با دشمنی روبرو میشد از سلاح حمایتی استفاده میکرد. هنگامی که پیزا دشمن سنتی فلورانس در سال 1472 تهدید به شورش علیه آن کرد، لورنزو با ریختن پول به دانشگاه خود که زمانی افتخار و شادی آن بود و در عین حال مدتها پیش درخشش خود را از دست داده بود، مردمش را آرام کرد. پیسانس ها هیچ دفاعی در برابر این مانور موذیانه نداشتند که به طور همزمان عشق آنها به فرهنگ را تغذیه و میل آنها را برای نبرد کمرنگ می کرد. تفسیر: لورنزو بدون شک عاشق هنر بود، اما حمایت او از هنرمندان کارکرد عملی نیز داشت که او به شدت از آن آگاه بود. در آن زمان در فلورانس بانکداری شاید کم تشویق کننده ترین راه برای کسب درآمد بود و مطمئناً منبع قدرت قابل احترامی نبود. هنرها در قطب دیگر یعنی تعالی شبه دینی قرار داشتند. لورنزو با خرج کردن در هنر نظرات مردم را درباره منبع زشت ثروتش کمرنگ کرد و خود را در لباس اشراف پوشاند. هیچ استفاده ای از سخاوت استراتژیک بهتر از منحرف کردن توجه از یک واقعیت ناپسند و پوشیدن خود در ردای هنر یا مذهب نیست. رعایت 4. لویی 14 چشم نقابی برای قدرت استراتژیک پول داشت. هنگامی که او به سلطنت رسید، اشراف قدرتمند اخیراً خاری در چشم سلطنت نشان داده و شورش را در خود جوشیده بودند. بنابراین او این اشراف را با صرف مبالغ هنگفت برای حفظ موقعیت خود در دربار فقیر کرد. او که آنها را برای امرار معاش به هدایای سلطنتی وابسته کرد، در چنگال خود داشت. بعد لویی اشراف را با سخاوت استراتژیک به زانو درآورد. این کار به این صورت است هرگاه متوجه یک درباری سرسخت میشد که با نفوذش را به دست آورد، باید دردسرهایش را خنثی یا از ثروت هنگفت خود برای نرم کردن خاک استفاده می کرد. ابتدا قربانی خود را نادیده می گرفت و مرد را مضطرب می کرد. سپس ناگهان مرد متوجه می شد که به پسرش پستی یا درآمد خوب دادند یا بودجه‌ای به طور آزادانه در منطقه زادگاهش خرج یا نقاشی به او داده شده است که مدتها آرزویش را داشت. هدایا از دستان لویی سرازیر می شدند. سرانجام هفته‌ها یا ماه‌ها بعد لویی درخواسته لطفی کرد که همیشه به آن نیاز داشت. مردی که یک بار قول داده بود برای متوقف کردن پادشاه دست به هر کاری بزند. متوجه می شد که میل به جنگیدن را از دست داده است. رشوه مستقیم او را سرکش می کرد. این خیلی موذیانه تر بود. لویی در مواجهه با زمین سخت شده ای که هیچ چیز در آن ریشه نداشت، قبل از اینکه بذرهایش را بکارد خاک را شل کرد. تفسیر: لویی فهمید که یک عنصر عاطفی ریشه‌دار در نگرش ما به پول وجود دارد، عنصری که به دوران کودکی باز می‌گردد. وقتی ما بچه هستیم، انواع احساسات پیچیده درباره والدینمان حول هدایا متمرکز می‌شوند. ما هدیه دادن را نشانه عشق و تایید می‌دانیم و این عنصر احساسی هرگز از بین نمی‌رود. دریافت کنندگان هدایا مالی یا غیر آن به طور ناگهانی به اندازه کودکان آسیب پذیر می شوند، به خصوص زمانی که هدیه از طرف یک فرد صاحب مقام باشد. آنها نمی توانند از باز شدن کمک کنند. اراده آنها سست شده است، همانطور که لوئیس خاک را شل کرد. برای بهترین موفقیت هدیه باید غیر منتظره باشد. این باید به خاطر این واقعیت
جالب توجه باشد که هدیه‌ای مانند آن قبلا داده نشده یا اینکه قبلا از طرف هدیه دهنده بی‌محلی شده است. هرچه بیشتر به افراد خاص هدیه بدهید، این اسلحه واضح‌تر می شود. اگر آنها هدایای شما را بدیهی نگیرند و تبدیل به هیولاهای ناسپاسی شوند، از آنچه به نظر می رسد صدقه است. رنج میبرند. هدیه ناگهانی غیر منتظره و یک بار مصرف فرزندان شما را خراب نخواهد کرد. آنها را زیر کنترل شما نگه می‌دارد. رعایت 5. فروشنده عتیق فروشی فوشیمیا که در قرن 17 در شهر اودو نام سابق توکیو زندگی می کرد، یک بار در یک چایخانه روستایی توقف کرد. او پس از صرف یک فنجان چای دقایقی را صرف بررسی دقیق فنجان کرد که در نهایت هزینه آن را پرداخت و با خود برد. یک صنعتگر محلی که این را تماشا می کرد منتظر ماند تا فوشیمیا مغازه را ترک کرد. سپس به پیرزنی که صاحب چایخانه بود نزدیک شد و از او پرسید که این مرد کیست. او به فوشیمیا گفت که این مشهورترین کارشناس ژاپنی دلال عتیقه نزد ارباب ایزوما است. صنعتگر از مغازه بیرون دوید، به فوشیاما رسید و از او خواست که فنجان را به او بفروشد که اگر فوشیاما این طور قضاوت می کرد باید ارزشش را داشته باشد. فوشیاما از ته دل خندید. این فقط یک فنجان معمولیه و اصلا ارزشی نداره. دلیل این که من بهش نگاه می کردم این بود که بخار به طور عجیبی در اون آویزون بود و من فکر می کردم که آیا جایی نشتی وجود داره؟ فداکاران مراسم چای به هر زیبایی عجیب یا تصادفی در طبیعت علاقه‌مند بودند. از آنجایی که صنعتگر هنوز درباره آن هیجان زده به نظر می رسید، فوشیاما فنجان را به صورت رایگان به او داد. صنعتگر فنجان را به اطراف برد و سعی کرد متخصصی پیدا کند که آن را با قیمتی زیاد ارزیابی نماید، اما از آنجایی که همه آنها آن را به عنوان یک فنجان چای معمولی تشخیص دادند به جایی نرسید. به زودی او از تجارت خود غافل شد و فقط به فنجان و ثروتی که می توانست به ارمغان آورد فکر می کرد. سرانجام به اودو رفت تا با فوشیاما در مغازه‌اش صحبت کند. دلال در آنجا متوجه شد که ناخواسته باعث درد این مرد شده است و او را به این باور رساند که فنجان ارزش زیادی دارد. به عنوان محبت 100 یورو تکه طلا به او پرداخت کرد. جام واقعا متوسط بود، اما او میخواست صنعتگر را از شر وسواسش خلاص کند، در حالی که به او اجازه داد تا احساس کند تلاشش هدر نرفته است. صنعتگر از او تشکر کرد و به راه خود ادامه داد. به زودی خبر خرید فنجان چای توسط فوشیاما منتشر شد. هر فروشنده‌ای در ژاپن فریاد می‌زد که او آن را بفروشد، زیرا لیوانی که او به قیمت 100 یورو خریده بود باید ارزش بسیار بیشتری داشته باشد. او سعی کرد شرایطی را که در آن جام را خریده است توضیح دهد، اما دلالان نتوانستند منصرف شوند. بالاخره فوشیاما تسلیم شد و فنجان را برای فروش گذاشت. در طول حراج 2 خریدار به طور همزمان 200 یورو برای فنجان چای پیشنهاد دادند و سپس شروع به دعوا کردند که چه کسی اول پیشنهاد داده است. درگیری آنها زیاد شد و فنجان چای روی زمین افتاد و چند تکه شد. حراج به وضوح تمام شده بود. فوشیاما فنجان را چسب زد و ترمیم کرد. سپس آن را در جای خود ذخیره و فکر کرد که کار به پایان رسیده است. با این حال سالها بعد استاد بزرگ چای ماتسو از فروشگاه بازدید کرد و از فنجانی که در آن زمان تبدیل به افسانه شده بود خواست تا ببیند. فومای آن را بررسی کرد. او گفت به عنوان یک قطعه خیلی زیاد نیست، اما یه استاد چای بیش از ارزش ذاتی به احساسات و تداعی‌ها جایزه میده.
او فنجان را به مبلغ زیادی خرید. یک کار چسبانده شده با کاردستی کمتر از حد معمول تبدیل به یکی از معروفترین اشیا در ژاپن شده بود. تفسیر: داستان اول جنبه اساسی از پول را نشان می‌دهد، اینکه انسان‌ها هستند که آن را خلق کردند و به آن معنا و ارزش القا می‌کنند. دوم، درباره اشیا مانند پول، آنچه درباره بیش از همه ارزش قائل هستند، احساسات و عواطف نهفته در آنها هستند. اینها چیزهایی هستند که آنها را ارزشمند می‌کند. درس ساده است: هرچه هدایا و اعمال سخاوتمندانه شما بیشتر با احساسات بازی کند، قدرتمندتر هستند. یا مفهومی که با یک احساس باردار بازی یا به احساساتی برخورد می کند. از پولی که برای هدیه گران قیمت و در عین حال بیجان هدر می دهید، قدرت بیشتری دارد. رعایت 6. اکیموتو، یکی از طرفداران ثروتمند مراسم چای، یک بار به پادوی خود 100 یورو و به او دستور داد تا یک کاسه چای را که توسط فروشنده‌ای خاص ارائه شده بود خریداری کند. وقتی پادو این کاسه را دید، شک کرد که ارزش آن اینقدر زیاد است و پس از چانه زنی زیاد قیمت را به 95 یورو کاهش داد. چند روز بعد پس از اینکه سوتوزو کاسه را به کار گرفت، پادو با افتخار به او گفت که چه کرده است. سوتوزو پاسخ داد: تو چه نادونی، یک کاسه چای که هر کسی 100 تکه طلا برای آن بخواهد فقط میتواند میراث خانوادگی باشد و چنین چیزی زمانی فروخته می شود که خانواده برای پول تحت فشار قرار گیرند و در آن صورت آنها امیدوارند کسی را پیدا کنند که حتی 150 قطعه طلا برای آن بدهند. پس چجور آدمی است که احساسات خود را در نظر نمی گیرد؟ جدای از آن، یک کنجکاوی که برای آن 100 یورو می دهید چیزی است که ارزش آن را دارد، اما چیزی که فقط 95 یورو هزینه داشته باشد تصور متوسطی را ایجاد می کند. پس هرگز اجازه ندهید دوباره آن کاسه چای را ببینم. تفسیر: وقتی اصرار دارید کمتر بپردازید، ممکن است 5 یوروی خود را پسنداز کنید، اما توهین و تأثیر ارزانی که ایجاد می کنید به قیمت اعتبار شما تمام می شود، چیزی که بالاتر از همه جایزه قدرتمند است. بیاموزید که تمام هزینه را بپردازید، در نهایت باعث صرفه‌جویی زیادی در شما می شود. رعایت 7. زمانی نزدیک به آغاز قرن 17 در ژاپن، گروهی از ژنرال‌ها قبل از یک نبرد بزرگ با برپایی مسابقه‌ای برای بوییدن عود دور شدند. هر شرکت کننده یک جایزه برای برندگان مسابقه تعیین کرد: کمان، تیر، زین و سایر مواردی که یک جنگجو آرزویش را داشت. لرد بزرگ دیت ماسومنه اتفاقاً از آنجا عبور کرد و به شرکت وارد شد. او برای دریافت جایزه کدویی را که از کمربندش آویزان بود تقدیم کرد. همه خندیدند، زیرا هیچ کس نمیخواست این کالای ارزان را برنده شود. بالاخره نگهدارنده میزبان کدو را پذیرفت. با این حال وقتی میهمانی از هم پاشید و ژنرال ها بیرون از چادر مشغول گفتگو بودند، ماسوماته اسب باشکوه خود را آورد و به نگهبان داد. گفت: اونجا اسبی که از کدو بیرون اومده. ناگهان ژنرال های حیرت زده از تحقیر خود از هدیه ماسوماته پشیمان شدند. تفسیر: ماسوماته موارد زیر را درک کرد. پول این توانایی را به صاحب خود می دهد که به دیگران لذت بدهد. هرچه بیشتر بتوانید این کار را انجام دهید، تحسین بیشتری را به خود جلب می کنید. وقتی اسبی را از کدو بیرون می آورید، قدرت خود را به نمایش می گذارید. تصویر: رودخانه. برای محافظت از خود یا صرفه‌جویی در منابع سد بسازید. با این حال به زودی آبها مرطوب و سمی می شوند. فقط بدترین
اشکال زندگی می توانند در چنین آبهای راکد زندگی کنند. هیچ قطاری روی آنها نیست. همه تجارت متوقف می شود. سد را خراب کنید هنگامی که آب جریان دارد و در گردش است. در دایره های بزرگتر فراوانی ثروت و قدرت ایجاد کنید. رودخانه باید به طور دوره‌ای سیلابی شود تا چیزهای خوب شکوفا شوند. قدرت: مرد بزرگی که بخیل است احمق بزرگی است و مردی که در بلندی ها قرار دارد هیچ رذیله‌ای به اندازه بخل ندارد. انسان خسیس نمیتواند سرزمین ها را تسخیر کند و نه زمامدار باشد، زیرا دوستان فراوانی ندارد که اراده خود را با آنها انجام دهد. کسی که میخواهد دوست داشته باشد نباید دارایی‌های خود را دوست داشته باشد، بلکه باید با هدیه‌های خوب دوستانی پیدا کند، زیرا همانطور که سنگ لودستون را با ظرافت آهن به سمت خود می‌کشد، طلا و نقره‌ای که یک مرد می‌دهد قلب انسان‌ها را جذب می‌کند. تغییر روی کرد: قدرتمندان هرگز فراموش نمی کنند که آنچه به صورت رایگان ارائه می شود ناگزیر یک ترفند است. دوستانی که بدون درخواست پول لطف می کنند بعداً چیزی بسیار گرانتر از پولی که به آنها می دادید می خواهند. این معامله مشکلات پنهانی دارد، هم مادی و هم روانی. پس یاد بگیرید که بپردازید و خوب بپردازید. از سوی دیگر اگر این قانون را اعمال کنید فرصت‌های زیادی برای کلاهبرداری و فریب ارائه می‌دهد. دادن چیزهای رایگان سهام این هنرمند در تجارت است. هیچ مردی در این کار بهتر از موفق ترین شیاد عصر ما ژوزف ویل با نام مستعار یلو-کید نبود. یلو-کید خیلی زود فهمید چیزی که کلاهبرداری هایش را ممکن می کند حرص و آز هم نوعانش است. او یک بار نوشت این تمایل به منظور به از دست آوردن چیزی برای هیچ چیز و بسیاری از افرادی که با من و دیگر افراد کلاهبردار سر و کار داشتند بسیار گرون تموم شده. وقتی مردم یاد بگیرن همانطور که من شک دارم که نمیتوانند چیزی را بدون هیچ چیز به دست آورند، جرم و جنایت کاهش می‌یابد و همه ما در هماهنگی بیشتری زندگی خواهیم کرد. در طول سالها ویل راه‌های زیادی برای اغوا کردن مردم با چشمانداز پول آسان ابداع کرد. او املاک و مستقلات رایگان را میداد. چه کسی میتواند در برابر چنین پیشنهادی مقاومت کند؟ سپس مکنده ها یاد میگرفتند که باید $25 برای ثبت فروش بپردازند. از آنجایی که زمین رایگان بود به نظر می رسید ارزش پرداخت هزینه زیادی را داشته باشد. یلو-کید هزاران دلار از ثبت نام ساختگی به دست می آورد. او در ازای آن به مکنده های خود یک سند ساختگی می داد. در مواقع دیگر او درباره یک مسابقه اسب سواری ثابت یا سهامی که در عرض چند هفته 200% درآمد داشته باشد به مکنده ها می گفت. همانطور که او داستانهایش را میچرخاند چشمان مرد مکنده را که به فکر یک نهار رایگان باز می شود تماشا می کرد. درس ساده است: فریب‌های خود را با امکان پول آسان طعمه بزنید. مردم اساساً تنبل هستند و می‌خواهند ثروت در دامان آنها بیفتد تا اینکه برای آن کار کنند. با مبلغی ناچیز به آنها مشاوره درباره چگونگی کسب درآمد میلیونی بفروشید. پیتی بارنوم این کار را بعداً در زندگی انجام داد و آن مبلغ ناچیز وقتی در هزاران مکنده ضرب شود تبدیل به یک ثروت می شود. مردم را با چشمانداز پول آسان جذب کنید. شما فضای بیشتری دارید تا فریبکاری های بیشتری روی آنها انجام دهید، زیرا
طمع به اندازه کافی قدرتمند است که قربانیان شما را نسبت به هر چیزی کور کند و همانطور که یلوکید گفت نیمی از لذت آموزش یک درس اخلاقی است. طمع به درد نمیخورد. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.